هدف آقای خامنه ای و هدف بشار اسد معارضین نظام سوری را به خاطر این که معارضین اینها تضعیف بشوند و دشمنان اینها تضعیف بشوند و کسی اونها را قبول نداشته باشد، داعشی را به وجود آورده که این داعش در وحشیگری چنانه که تمام کسانی که میخواست بشار اسد سقوط بکنه، امریکا، انگلیس، فرانسه، خدمت شما عرض بکنم کشورهای عربی که همگی میخواستن که بشار اسد سقوط بکنه، داعش را که دیدن گفت الله الله توبه، بشار اسد خیلی بهتر از این چه افریدیه، این چه بلاییه. لذا بینندگان عزیز الان شما میبینید که همگی جریان های سیاسی متوقف شدن از این که بشار اسد را بخوان ساقط بکنن به خاطر داعش، فراموش کردن داعش را. این از یک طرف استمرار بشار اسد و این که دولت هایی که میخواستن بشار اسد را سقوط بکنن دیگر از اون صرف نظر کردن که حالا خودشان اونم گیر کردن، امریکا و انگلیس که چیکار بکنن. اما موقتا این چنینه که بشار اسد را نمیخوان ساقط بکنن به خاطر همین داعش.